حدود 5 میلیارد و 800 میلیون کیلومتر دورتر از خورشید، تقریباً لبه منظومه شمسی یکی از اجرامی هست که قبلاً جزو سیاره ها بود. اما چی شده که الان دیگه سیاره نیست؟ البته اون سر جاشه. انتهای منظومه داره دور خودش و دور خورشید میچرخه. اما چه خصوصیتی باعث شده از لیست سیاره ها اخراج بشه؟ قبل اینکه ببینیم پلوتو چه کار کرده که از این لیست خارج شده، لطفاً برای حمایت من و حضور خودتون بین دوستان نجومی کانال رو سابسکرایب کنید و اگه زنگوله رو هم بزنید از ویدئوی بعدی من خبردار میشین. تا سال 2006 سیاره های منظومه شمسی 9 تا بودن. اولین عطارد و آخرین پلوتون. از سال 2006 پلوتو دیگه جزو سیاره ها حساب نمیشه. قبل اینکه بدونیم چرا این اتفاق افتاده، اول باید بدونیم تعریف سیاره چیه و سیاره باید چه خصوصیاتی داشته باشه. زمان گالیله میگفتن هر چیزی که دور یک ستاره به چرخه سیاره است. اما کم کم اجرام زیادی پیدا شدن که دور خورشید میچرخیدن. اگر میخواستیم همه اینا رو جزو سیارات به حساب بیاریم، شمار سیارات منظومه شمسی بالای 100 تا میشد. یکی از اینا سرسه. اندازش 1/3 ماهه. سال 1930 پلوتون کشف شد. یعنی کمتر از 100 سال پیش. اوایل به عنوان سیاره قبولش کردن. البته قبل از دیدنش وجودش با معادلات و محاسبات اثبات شد. اول فکر میکردن خیلی بزرگه، اما بعد فهمیدن که 1/459 زمینه. از ما هم خیلی کوچیک‌تره. سال 2013 کاوشگر نیو هورایزون برای تحقیق در مورد پلوتون به فضا فرستاده شد. این کاوشگر تنها یک بار به پلوتو رسید، اما اطلاعات زیادی از اون به دست آورد. این یکی از تصاویر واضحیه که از پلوتون برای ما فرستاده. روی این تصویر لکه‌های سفید و قهوه‌ای می‌بینید. کوه‌های زیادی روی این سیارک دیده شدن، اما نه کوه‌هایی از جنس خاک و سنگ. کوه‌های پلوتون یخی هستن. این کوه‌ها مثل آتشفشان‌ها روی زمین هستن، اما به جای مواد مذاب از خودشون یخ به بیرون پرتاب میکنن. تفاوت بین دمای سطح و داخل سیارک باعث شده که یخ‌های درونی کمی ذوب بشن و به حالت یخاب از دهانه این کوه‌ها فوران پیدا کنن. طول این توده‌های یخ فوران شده به 7 کیلومتر میرسه. دمای پلوتو به خاطر تأثیر متان در سطحش از جوش سردتره و این باعث وارونگی دما میشه. سال 2005 اریس کشف شد. اونم شبیه به پلوتو بود اما دورتر از اون. اما جزو سیاره ها به حساب نیومد. اونم دور خورشید میچرخه اما تو دسته سیاره ها قرار نگرفت. پس دیگه پلوتو هم نمیشه که سیاره بمونه. بعد از این بود که برای سیاره بودن قانونایی گذاشته شد. اول اینکه باید سیاره دور ستاره‌اش بچرخه. خب پلوتون دور خورشید میچرخه. بعد اینکه سیاره باید کروی باشه که پلوتون هم هست. و سوم اینکه یک سیاره با ماه یا ماهاش باید تو فضای خودشون تنها باشن. دور و برشون تمیز باشه. یعنی سیاره باید بتونه اطراف خودشو پاک بکنه. این قانونی بود که پلوتون توش رد شد. یک روز پلوتون 6.5 روز زمینیه و یک سالش 248 سال زمینی طول میکشه. یعنی وقتی پلوتون یک دور کامل دور خورشید میچرخه، 3 نسل انسان رو زمین به دنیا اومدن و از دنیا رفتن. موضوع جالب دیگه این که پلوتون یه ماهی داره که به نسبت اندازه خودش خیلی بزرگه. تقریبا نصف خودش میشه. و همین بزرگی و گرانش زیاد از حد بین شارون و پلوتو باعث شده که علاوه بر این که پلوتون دور خودش میچرخه، یک مسیر دایره‌ای جداگانه داشته باشه. در واقع این ماه انقدر نیرو به پلوتون وارد میکنه که پلوتون در حال گردش تلو تلو میخوره یا اینکه جابجا میشه.
خب سیاره‌ای که زورش به ماه خودش نمیرسه نمیتونه سیاره بمونه. و دلیل اصلی این که پلوتون از لیست سیارات در اومد همین جناب شارون بود. خیلی از دانشجوهای نجوم نظرشون اینه که پلوتون باید دوباره به لیست سیارات برگرده. اما اگه قرار باشه اونو تو لیست سیاره ها قرار بدیم، خیلی از سیارک ها و سنگ های دیگه هم باید جزو سیارات منظومه شمسی بشن. عطارد اولین سیاره منظومه شمسیه، نزدیک به خورشید. اما اگه بیاد و تو جای مشتری قرار بگیره، اون وقت اونم نمیتونه اطرافشو پاک کنه یا تو مدارش نمیتونه ثابت بمونه. اون وقت از لیست سیارات خارج میشد. به عقیده بعضی دانشمندا، زمین هم اگر از ابر اورد خارج بشه، دیگه نمیتونه سیاره باشه. هنوز خیلیا فکر میکنن پلوتون باید به لیست سیارات برگرده. شما چی فکر میکنین؟ لطفاً نظرتون رو کامنت بذارید.